زن که میفهمه یه روح وحشتناک توی خونشونه و باید تنهایی باهاش بجنگه. گلاسیا سلام، امروز میخوایم ما هم فیلمی ببینیم که از نون شب برای هر انسانی واجب تره. این فیلم دید جدیدی رو به زندگیتون میده و باعث میشه که خیلی بهتر با مشکلاتتون کنار بیای. فیلم به اسم نایت هاوس یا خانه شب محصول سال 2021 که یکی از بهترین های این سال هم حساب میشه و سبکش هم سایکولوژیکال هارر یا روانشناختی ترسناکه. بریم ما هم ببینیمش، حتما تحلیل آخرش رو گوش بکنید. حواستون رو بسپر و کامل صحنه‌های خشنش هم باشه. با شروع فیلم شخصیت اصلیمون یعنی زنی به اسم بسو میبینیم. بس به تازگی همسرش اوونو از دست داده، از سر کارم میاد خونه و شروع میکنه به دیدن فیلم های قدیمیشون. موقع خوابم خیلی کلافه است و خوابش نمیبره و یه رفعه صدای یه سری ضربه طبقه پایین میشنوه. میره طبقه پایین ولی هیچ کس اونجا نیست و یه رفعه ما توی در شیشه‌ای سایه یه مرد رو میبینیم. روز بعد میره صبح میبینیم که بس وسط اتاق کار همسرش خوابش برده. با کلافگی خونه میاد بیرون بره سر کار و متوجه خراب بودن قفل در حیاط میشه. همین لحظه هم روی زمین یه سری ردپای گلی میبینه و دنبالشون میکنه که میرسه به اسکله خونه که یه دونه قایق هم کنارشه. خیلی براش عجیبه که کی از اینجا اومده، مخصوصا که وسط قایق هم انگاری خونیه. همین لحظه هم صدای شلیکی از وسط جنگل میاد که اونم میترسه اما نمیدونه برای چیه و میره سر کار. کار بس معلمیه و توی مدرسه هم بعد کلاسش دنبال یه سری خونه میگرده چون میخواد از این خونه نقل مکان کنه. مادر یکی از بچه‌ها میاد و میگه چرا به بچه‌م نمره کم دادی؟ خیلی همینطوری کلافه است و بس هم که اصلا حوصله نداره میگه نمیدونم چرا نمرش کم شده، همونطوری که نمیدونم چرا شوهر خودم با قایق رفت وسط دریا و با اسلحه‌اش جون خودش رو گرفت. مشخص اصلا حساب نداره. مادرم از اونجا میره. بس به خونه برمیگرده و وقتی که میرسه یکی از همسایه‌هاش یعنی ملو میبینه. خونه‌شون کلا خارج از شهره و برای همینم مل تنها همسایه‌شون حساب میشه. از مل میپرسی که تو بودی وسط جنگل شکار میکردی صدای تیر اومد و مل میگه که نه من نبودم و این یکم بس رو به هم میریزه، مخصوصا که اون ردپای گلی هم از روی زمین خود به خود پاک شده. میره داخل خونه و شروع میکنه به جمع کردن خاطرات شوهرش، میخواد یکم اعصابش رو آروم بکنه. بعد میره به اتاق کار همسرش ولی طراحیای اون میگرده. کار اصلی اون هم معماری بوده. وسط طرحاش یه سری خونه مثل مارپیچ میبینه، خیلی براش عجیبه، مخصوصا که پایین یکیشون اون نوشته گولش بزن و حرفاش گوش نده. عجیب تر هم طرحای بعدیشن که همین خونه خودشونه اما به صورت کاملا برعکس، یعنی جای تمام اتاقها انگاری برعکس شده. بس یکم به هم ریخته و در همون حال هم خوابشون بره و یه رفعه نصف شب با صدای خیلی زیاد موسیقی بیدار میشه. همین لحظه هم پیامی برش میاد و عجیبه که از تلفن همسرش اوونه. تو پیام نوشته بیا طبقه پایین کارت دارم. بس خیلی شوکه شده. تو پیام بعدی هم اوون میدویسه نترس بیا پایین. یه رفعه بس که ترسیده به تلفن زنگ میزنه و عجیبه که شوهرش جواب میده. شوهرش میگه بیا پایین میخوام یه سری حقیقت رو بهت میگم. بس با همون نگرانی و ترسش میره طبقه پایین و از پنجره بیرون نگاه میکنه که شوهرش بدون هیچ لباسی وسط یه سری مه وایساده. یه رفعه چشمشو باز میکنه و میفهمه همه اینا رویا بودن و دوباره خوابش برده. سری گوشی خودش رو چک میکنه و مطمئن میشه که پیامی براش از اوون نیومده. بعد میره تو ماشین که یه جعبه داره و لوازم اوون رو توش گذاشته. گوشی اونو در میاره و مطمئن میشه که از اونم پیامی ارسال نشده. همینطوری با کنجکاوی توی گالریش هم میره و یه عکس میبینه از یه زنی توی کتابخونه که خیلی از پشت شبیه خود بسه. این براش عجیبه و برای همینم میره پیش بهترین دوستش یعنی کلر. عکسو بهش نشون میده و میگه که اینو تو گوشی اوون پیدا کردم ولی این زن من نیستم، مطمئنم چون اصلا همچین کتابخونه ای نرفتم. کلر هم همینطوری قانعش میکنه که داری توهم میزنی، اصلا شبیهت نیست، نگران نباش. در آخرم چون میفهمه حال بس خوب نیست میگه امشب میخوایم با دوستامون تو بار جمع شیم، تو هم بیا یکم حالت بهتر شه. بس هم در آخر قبول میکنه. البته که این دوره همی اصلا خوب پیش نمیره چون بس حالش خوب نیست و بعد مس کردن شروع میکنه به صحبت از همسرش و اینکه دلش برایش تنگ شده. بعدم نامه‌ای که همسرش قبل مرگ براش کنار گذاشته رو میخونه. توش نوشته حق با تو بود، هیچی نیست، هیچی دنبال تو نیست، الان دیگه جات امنه. بعدم همراه کلر به خونه میرن و بس که حالش خوب نیست شروع به صحبت میکنه. میگه من معنی این نامه ای اوونو میدونم. وقتی که 17 سالم بود یه تصرف وحشتناک کردم و عملا 4 دقیقه زنده نبودم. اون موقع فهمیدم که هیچی بعد مرگ نیستش. اینا همیشه به اوون میگفتم ولی اون هیچ وقت باور نمیکرد. همیشه میگفتش که یه زندگی بعد مرگی وجود داره. حالا تو نامه نوشته که انگاری به حرف من رسیده و دیگه از زندگی خسته شده و جای منم امنه.
بس خوابش میبره و نصف شب دوباره با صدای بلند موسیقی بیدار میشه. ضبط رو خاموش میکنه و همین لحظه بیرون خونه سه تا زن رو میبینه که دارن با وحشت میجوان. میره بیرون و سه تا زن بدون هیچ حرفی از لب اونجا میپرن توی رودخونه. حالا بس خیلی ترسیده و یه رفعه اون طرف دریاچه یه چراغی از یه خونه میبینه که روشنه، در حالی که قرار نیست اونجا هیچ خونه‌ای وجود داشته باشه. این نگرانش میکنه و همین لحظه هم صدای همسرش رو دوباره میشنوه که بهش میگه سوار قایق شو و برو طرف اون خونه. بس با آرومه میره کنار قایق و رد پای خونی رو کنارش میبینه. با ترس میپرسه اوون تویی؟ و یه رفعه از حال میره و میفته وسط قایق. وقتی چشمشو باز میکنه میبینه که وسط دریاچه است و خودشو به کنار اسکله میرسونه. بعدم پیاده میشه و میره سمت خونه. اما خیلی عجیبه چون انگاری خونهشون کاملا برعکس شده. تمام درها و پنجره ها جاشون عوض شده و توی هر کدوم از اتاق هم خودشو میبینه کنار اوون که دارن کارهای مختلفی انجام میدن، یا حداقل دخترهایی که شبیه خودشن. اوون انگار میخواد یکیشون رو خفه کنه و بس میره داخل خونه. یه رفعه خودشو میبینه که روی مبل خوابیده و همین لحظه خود واقعیش از خواب میپره و انگار همه اینا رویا بودن. ولی جالبی که در خونه هم باز شده، همون جایی که خودش قبلا وایساده بود. حالا ذهن بس خیلی بیشتر پاشیده و اول از همه شروع میکنه به چک کردن لپتاپ شوهرش اوون. توی اون یه سری عکس میبینه از زنهای دیگه‌ای که شبیه خودشن، مثل همون که توی کتابخونه بود و خیلی براش عجیبه و کم کم حس میکنه که همسرش داشته بهش خیانت میکرده. از طرفی هم اون طرحایی که شوهرش زده، یعنی انگار یه خونه میخواسته بسازه، و برا همینم شروع میکنه به رفتن سمت اون طرف دریاچه تا بفهمه چراغی که روشن بوده برای چه خونه ایه. تو راه هم همسایه‌اش مل میبینه و مل میگه غیر ممکنه اینجا خونه ای ساخته باشن، به خاطر اینکه ملکش برای دولت و کلا ساخت و ساز توش ممنوعه. اما بازم بس ادامه میده و در نهایت هم یه خونه شبیه ماکت وسط جنگل میبینه، خونه ای که همون حالت برعکس خونه خودشونه و این خیلی عجیبه. یواشکی واردش میشه و اول از همه یه مجسمه میبینه که یه زن و انگار یه سری میله تو بدنش فرو رفته و خیلی ترسناکه. با ترس زیادی برمیگره به خونهشون و توی راه هم میره پیش همسایه‌شون مل. ازش سوال میکنه که در مورد این خونه چه اطلاعاتی داری و مل بالاخره یه اعتراف میکنه. میگه من از خونه ای که میگی واقعا اطلاعی ندارم، اما شوهرتو چند بار دیده بودم که توی جنگلا میچرخه. یکی دو بارم با زنای دیدم که خیلی شبیهت بودن و فکر میکنم داره بهت خیانت میکنه. بعدش هم اوون اومد و کلی ازم معذرت خواهی کرد و خواهش کرد که به چیزی نگم، چون فقط میخواست یه سری نیازهای مهمش رو برطرف کنه. منم دیگه نمیخواستم زندگیتون بپاچه و حرفی نزدم. دیگه این قضیه خیلی روی موقع بس رفت و وقتی به خونه برمیگرده شروع میکنه به گشتن تمام لوازم اوون، انگاری اصلا شوهرش رو نمیشناخته. همه چی رو میگرده و این وسط با یه کتابی برخورد میکنه که انگاری برای یه فرقه عجیب و غریبه. توش هم یه نقاشیه که شبیه همون مجسمه هست که تو اون خونه تو جنگل دیده بود. برای همین هم شروع میکنه به گشتن دنبال جایی که این کتاب ازش خریداری شده و پیداش هم میکنه. ولی یه دفعه صدای طبقه بالا میاد و حالا که ترسیده میره سمتش. اونجا یه دفعه مردی رو میبینه که انگار این نامرئی و فقط قسمت‌های بدنش معلومه. خیلی میترسه و سری با ماشین میزنه بیرون و راه میافته سمت آدرسی که پیدا کرده بود. در مورد کتابی که پیدا کرده سوال میکنه و فروشنده میگه که ما اطلاعات کسی که میخره رو نگه نمیداریم. خیلی بس به هم ریخته چون هیچ نتیجه‌ای نگرفته و همین لحظه با زنی متوجه میشه که قبلا توی عکس‌های اوون هم دیده بود. زنی که انگاری خیلی شبیه خودشه. این زن میگه که من کارمند این کتاب فروشیم و شوهرت اوون رو چند باری هم دیده بودم و فقط میمد اینجا خرید بکنه. یه بارم باهاش رفتم سر قرار ولی اصلا نمیدونستم که ازدواج کرده. ولی اصلا باهاش نخوابیدم و فقط به همون قرار همه چیز ختم شد. بس برمیگره به خونه دوستش کلر و همه چی رو براش تعریف میکنه. کلر میگه خیلی داری به قضیه همسرت چنگ میزنی، باید فراموشش کنی، باید همه چی رو کنار بذاری چون فقط اینطوری خودت داری اذیت میکنی. در آخر هم بس قبول میکنه این حرفو و تصمیم میگیره چند شب تو هتل بمونه تا یکم ذهنش آروم شه. وقتی میاد به خونه تا لوازمشو جمع کنه یه نفر در میزنه. کسی نیست جز همون زنی که توی کتاب فروشی بود و شبیه بسه. این زن میگه من یه دروغی بهت گفتم، حقیقتا رابطم با اوون بیشتر از این بودش. اوون یه بار منو دعوت کرد به یه خونه، همون خونه‌ای که وسط جنگله، و میخواست با هم رابطه برقرار کنه. یه دفعه شروع کرد به خفه کردنم ولی من خیلی عصبانی شدم و هولش دادم عقب. اونم ازم معذرت خواهی کرد و گفت فقط یه نیازی داشتم می‌خواستم برطرف کنمش. بعدم از اونجا رفتم و دیگه هیچ وقت اوون رو ندیدم. این زنم میره و حالا شک بس بهمترش بیشتر شده. میره سمت خونه که وسط جنگل بود و شروع میکنه به گشتنش. تو فضای تاریکش داد میزنه و اسم شوهرش رو صدا میکنه و فقط اشکاش میان. همینطوری داره میگرده و یه رفعی یه دری به زیر خونه پیدا میکنه و اینجاست که بدن چندین دختر مختلف رو میبینه که توی پارچه کشیده شدن.
با وحشت فرار میکنه به خونه و به دوستش کلر زنگ میزنه. کلر جواب نمیده و میره روی پیغامگیر. بسن براش پیام میذاره که من یه چیز وحشتناک تو خونه وسط جنگل پیدا کردم و سری بیا اینجا. بعدم تا وقتی که دوستش جواب بده میره یه دوش بگیره که یکم ذهنش آروم تر شه. دوباره ضبط با صدای خیلی بلند روشن میشه. سری بس بی دو بیرون و ضبط خود به خود خاموش میشه. بسی که دلش خیلی شکسته و فریاد میزنه و اوون رو صدا میکنه، میگه دلم برای تنگ شده، داره خاطراتت به هم میریزه، دارم چیزای بدی در موردت میفهمم، خواهشم با هم صحبت کن. وقتی چشمشو باز میکنه روی آینه جلوش نوشته شده که اینجا. آینه به همون وصل شده و بس میره طرفش. روی زمین یه سری رد پا میبینه که خیسن و میفهمه که هر موجودی که هست الان اینجاست. شروع میکنه دستشو میبره بالا و یه رفعه میخواد موجود رو در آغوش بگیره، چون حالا مطمئنه که این اوونه و همین اتفاق هم میفته و قشنگ حسش میکنه. بس یکم آرومتر شده و میگه اوون دلم برای تنگ شده بود، و موجود میگه من اوون نیستم. بس خیلی میترسه و یه رفعه از این حسش بیرون میاد. پوچ سرش رو نگاه میکنه و توی آینه یکی دیگه از دختری میبینه که خیلی شبیه خودشه. یه رفعه اوون از پشت سرش انگاری میاد و این دختر رو میگیره و میخواد خفش بکنه. بس یه رفعه حس میکنه خودش هم داره خفه میشه و همین که به خودش میاد میبینه که در دستشویی بالاخره باز شده. میره بیرون و اتفاق عجیب تری میفته. تمام خونه انگاری برعکسه. همه اعداد، همه حروفی که نوشته شدن و هر چی که میره جلوتر تو هر اتاقی همسرش اوون رو میبینه که داره دخترهای مختلفی روی زمین میکشه و انگاری میخواد ناپریدشون بکنه. توی یک قسمتی از خونه هم دوباره همون مرد نامرئی میبینه که انگاری داره نگاهش میکنه. یه رفعه روی زمین میفته و پاهاش توسط این موجود نامرئی کشیده میشن به طرف دیگه خونه. بعدم از پله میفته پایین. وقتی که بلند میشه روی مبل خودش میبینه که خوابیده و اوون داره روی سرش دست میکشه. اوون روشو به بس میکنه و میگه من همسرت اوون نیستم. من نافینگم، من هیچم، من پوچیم، من کسیم که تو 17 سالگیت بعد اون تصادف دیدیش و از اون موقع دارم دنبالت میام. سعی کردم با شوهرت اوون رفیق بشم و اونو قانعش کرده بودم که تو رو بشه من برگردونه، اما اون هیچ وقت دست به همچین کاری نمیزد. حتی بارها میخواست منو گولم بزنن، دخترهای شبیه تو رو پیدا میکرد و کارش رو تموم میکرد که بیان پیش من، اما من میفهمیدم که تو نیستی و هیچ وقت نتونست منو گولم بزنه. همین لحظه بسیار نامه میافته که شوهرش گذاشته بود. نامه رو باید جور دیگه ای ترجمه کرد. تو نامه نوشته که حق با تو بود، هیچ وجود داره، دنبال تو هم هست، الانم من میرم و جای تو دیگه امنه. بس چشماشو باز میکنه و حالا روی مبل هوش اومده و میفهمه همه اینها انگار رویا بودن، ولی هیچ از پشت سرش سر میرسه. اونو میگیره و بدنشو شبیه همون مجسمه که توی خونه بود در میاره. انقدر تو همین حالت نگهش میداره که بس از حال میره. چند ساعت بعد رسیده و دوستش کلر به اینجا میاد تا ببینتش. چون دیشب خبری از بس نشده. بس رو میبینیم که همچنان بین زندگی و زندگی بعد از مرگ معلقه و توی قایق وسط دریاچه است. توی این هوای قرمز چشماشو باز میکنه و هیچو میبینه که شبیه اوون و جلوش نشسته. این در حالیه که کلر توی خونه متوجه میشه اسلحه‌ای که اوون ازش استفاده کرده بود دیگه اینجا نیست و حتما بس برداشتش. با سرعت میدوه بیرون و تو قایق دریاچه میبینه که بس اونجاست و اسلحه رو توی دستش گرفته. با نگرانی بس رو صدا میکنه و همسایه‌اش ملم میشنوه و میاد طرفشون. هر دو بس رو صدا میکنن ولی اون هیچ جوابی نمیده و اسلحه رو سمت خودش گرفته. از طرفی توی قایق هم هیچ داره به بس صحبت میکنه. بهش میگه که بعد از شوهرت اوون دیگه هیچ چی مهم نیست، اصلا برای چی میخوای زنده بمونی؟ هیچ اتفاق خوبی تو زندگی نمیفته، همه چیز تموم شده، پس بهتره تو هم زودتر بیای پیش اوون، بیا پیش ما دوتا، من و اون میتونیم زندگی تو درست بکنیم. ولی لحظه آخر فریادهای بلند کلر بس رو به خودش میاره و اسلحه رو از جلوی صورتش کنار میبره. بالاخره از این خلسه بیرون میاد و توی واقعیت خودشه و دیگه هیچ هم اونجا نیست. کلر شنا کرده و کنار قایقه و اونو با خودش میکشه توی آب. با هم میان کنار اسکله و بالاخره همو تو آغوش میگیرن. به سنو به قایق زل زده و انگاری هیچو میبینه. مل متوجه میشه و میگه به چی نگاه میکنی؟ هیچی اونجا نیست. و بس میگه که میدونم. اینجاست که فیلم به پایان میرسه. رفقا قبلا هم گفتم به تازگی یه داستان خیلی تراژدی و دردناک توی پیج شخصی خودم گذاشتم. لینکش توی توضیحات هست و کامنت هم میذارمش. یه نگاه به عکس و میره رو مچ راستش. میریم یکم به قبل نزدیکای 4. نوید و دلبرش تو همین جای. بیا یه بار فیلمو با دیدگاه من نگاه بکنید. شخصیت اصلیمون بس یه بار عملاً 4 دقیقه مرده بود و به زندگی برگشت. این دیدگاه جدیدش به زندگی باعث میشه خیلی بهتر زندگی کنه، از ناامیدی دور بمونه. در حالی که ناامیدی یا همون نافینگ یا همون پوچی که همون موجود آخر فیلم بود دنبالش میاد، چون میخواد دوباره زندگی اونو تصاحب بکنه.
ولی هرچی که میره جلوتر این دختر تسلیمش نمیشه، در حالی که خب میدونیم همه آدم ها با این هیولای پوچی سر و کله میزنن، از جمله همسر بس یا همون اوون. در آخر اوونه که تسلیم اون میشه و بس با یه تراژدی خیلی جدید روبروه، تراژدی که داره همه حالشو به هم میریزه، ناامیدی سر تا پاشو گرفته و داره اونو شکستش میده. در آخر فیلم جایی میرسه که داره شکست میخوره، در آخر فیلم هم جایی میرسه که دیگه انگاری شکست خوره و روی اون قایقه. همون لحظه آخر تصمیم میگیره من یه بار این پوچی و این ناامیدی و شکستش دادم، چرا دوباره این کارو نکنم، و به زندگی برمیگرده. این خیلی درس مهمی رو میخواد به ما بده و محتوای اصلی فیلم هم در اصل همینه. فیلم میخواد یاد بده که همه آدم ها یه دونه هیولای ناثینگ توی زندگیشون دارن، یه دونه هیولای پوچی دارن، هیولایی که ممکنه هر اتفاقی میفته، هر باری شکست بخوری، هر باری که از زندگیت بره، چه تو روابط عاطفی، چه به خاطر اتفاقاتی که به هر حال بعضی آدم ها جونشون رو از دست میدن، ممکنه همه این آدم ها رو از دست بدی و ناامیدی هر لحظه بیشتر به چیره بشه. ممکنه از کارت اخراج بشی، ممکنه پول نداشته باشی، درس بخونی نتونی کار پیدا بکنی، هزاران چیز مختلف، و در نهایت این نبرد بین آدم ها با همون پوچی است که زندگی رو تشکیل میده. مهم اینه که شما در آخر چی کار میکنی، در آخر ازش شکست میخوری یا به خودت میای و پیروز میشی. این خیلی درس مهمیه که باید همه ما بگیریم، چون مهم نیست چه اتفاقات بدی توی زندگیمون بیفته، مهم نیست چقدر حالمون بد باشه، در نهایت این خودمونیم که فقط حالمون رو میتونیم خوب بکنیم، و اگرم این کارو انجام ندیم همه چیز تموم. جمله‌ای که صد بار دیگه هم گفتم، همه ما فقط یه بار زنده ایم، فقط یه بار. این یه بار زنده بودن رو بیاید درست استفاده بکنیم. چه دلیلی داره هی بخوایم با حال بد بگذرونیمش، چه دلیلی داره بخوایم خودمون رو تسلیم پوچی بکنیم. ما انسانیم، قدرت ما خیلی بیشتر از اینه که یه هیولای به اسم پوچی بخواد شکستمون بده. ما انسانیم، اگه آدم دینداری هستی خب خودت میدونی قدرت ما از تمام فرشته‌ها و شیاطین بیشتر بوده، همه اونا بعد به ما تعظیم میکردن چون ما از همشون قوی تر بودیم. اگه نه دیندار نیستی، به انرژی اعتقاد داری، ما انرژی خیلی زیادی از دنیا رو تو خودمون داریم. برو یکم تحقیق بکن ببینی که تمام طبیعت 90% موجودیات و انرژی هاش درون ماه و ما داریم همه اونا تغذیه میکنیم. اگه به هیچی اعتقاد نداری، فقط به وجودیت الان خودت اعتقاد داری، برو یکم بیرون ببین چه کارهایی میتونی انجام بدی. همین زندگی روزمره‌ای که انجام میدی و کارهایی که از صبح تا شب باید پشت سر بذاری، یه قدرتی بهت میده که غیر قابل تصوره. هیچ کسی، هیچ حیوان، هیچ موجود دیگه همچه قدرتی رو نداره. پس چرا میخوای شکست بخوری؟ چرا میخوای ناامید بشی؟ چرا میخوای همه چیز تموم بشه؟ این دوران سخت بالاخره میگذره، بالاخره روزای خوب میاد. من هر وقت حالم بد و ناامیدم یاد این جمله مولانا میفتم که میگفت دنیا همه هیچ و اهل دنیا همه هیچ، ای هیچ برای هیچ بر هیچ مپیچ، دانی که پس از عمر چه ماند باقی، مهر است و محبت است و باقی همه هیچ. تا کی میخوای ناامیدی و این چیزا رو زندگیت بگیری؟ همش میره، تهش فقط اون خوبی و حال خوبه میمونه، اون مهر و محبت میمونه. پس بیا اینجور چیزا رو گسترش بده جای اینکه هی بخوای به حال بد تسلیم بشی. این فیلم از نظرم فوق‌العاده است، خیلی قشنگ میاد این حرفو میزنه. تمامش انگاری استعاره است. درسته که ما میبینیم اوون چه کارهایی انجام میداده، ولی همش برای این نشون دادن این محتوا بود که این ناامیدی و این هیچ میخواست یه جوری شوهرش اوون بس رو تسلیم بکنه و اوون دست به هر کاری میزد تا بس تسلیم هیچ و پوچی نشه. خیلی قشنگه این حرف. خلاصه که خواستم یه خورده در مورد این قضیه حرف بزنم، چون متاسفانه تو جامعه زندگی میکنیم، تو دورانی از دنیا زندگی میکنیم که همه جا حس بد داره میره. شما اینستاتو باز میکنی از صبح تا شب یه دونه خبر بد نشنوی غیر ممکنه، یه دونه که هیچی، صد تا میشنوی. بیرون میری قیافه مردم یه جوری انگاری همشون همین الان از مرگ برگشتن. کلن تو مترو سوار میشی همه دپرس، همه عصبانی، همه دارن دعوا میکنن. این حال بده لحظه به لحظه داره ما تصریح میشه. و خب خوب از خودم حداقل شروع کنیم. 10 نفر رو اگه تو روز میبینیم، به اون 10 نفر حال خوب تصریح بکنیم، این ناامیدی ازشون دور بشه، این پوچیه نیاد سمتشون. امیدوارم خوشتون اومده باشه، ببخشید زیاد حرف زدم. به نظرم گفتم یکی از بهترین فیلمایی بوده که این سالهای اخیر دیدم و دوست داشتم که این حرفا رو در موردش بزنم، شاید زندگی یه نفر رو بتونه تغییر بده. مراقب خودتون باشید، خیلی دوستتون دارم. لایک، کامنت، ساب یادتون نره. روزتونم گلسی.